به همه لوازم زندگی این مردم امروز احتیاج دارن. ماه رمضان را با این حال ملت پاکستان روزه گرفتن. روز عید فطر است، روز اجتماع است، روز امت اسلامی است. مردم ما باید همت کنند. در قضایای جهانی و منطقه‌ای که قضایای زیادی هست که امت اسلامی برایش مهم است، قضیه‌ای که از همه فوری تر است سیل پاکستان است. اسمش سیل، اما در واقع یک بلای عظیم، یک مصیبت بزرگ برای ملت پاکستان که یکی از ملت‌های مؤمن امت اسلامی است و در همه قضایای گوناگون این ملت پیشرو بوده است، پیش قدم بوده است، جزء پیشروها بوده است در اظهار دیانت، در اظهار تعصب دینی و پایبندی دینی. این ملت امروز مبتلاست به یک مصیبت عظیم. این رود سند از شمال تا جنوب پاکستان طغیان کرده است. از مرز چین در شمال پاکستان تا اقیانوس هند در جنوب پاکستان، سرتاسر این خط طولانی یک سیل عظیم، یک طغیان آبی عظیم، یک طوفان عظیم زندگی مردم رو به کلی دگرگون کرده است. بیش از 10,000 روستا از بین رفته. تمام مزارع و باغستانها که محل تغذیه این ملت و امید این ملت به صادرات و کسب ثروت بوده، از همه به کلی نابود شده است. 10,000 مدرسه، مسجد، حسینیه در طول این خط طولانی نابود شده و از بین رفته است. این عرض رود سند که اونطور که به من گزارش کردن به طور متعارف در حدود 2 کیلومتر، 1.5 کیلومتر عرض این رود، در یک جاهایی که این رود با رودهای دیگر متصل شده است حدود 90 کیلومتر آب گرفتگی بوده است. مردم، چارپایان، زندگیها، خانه‌ها، امیدها از بین رفته است. اونطوری که تخمین زده اند در حدود 40 الی 50 میلیارد دلار به پاکستان خسارت وارد شده به خاطر این سیل. 20 میلیون آواره شدند از مردم، چند هزار کشته شدند، بچه ها، کودکان، زنها، پیرمردان از کار افتاده ها. این مردم امروز به آب احتیاج دارند، به غذا احتیاج دارند، به لباس احتیاج دارند، به سرپناه احتیاج دارند، به همه لوازم زندگی این مردم امروز احتیاج دارند. ماه رمضان را با این حال ملت پاکستان روزه گرفتن. روز عید فطر است، روز اجتماع است، روز امت اسلامی است. مردم ما باید همت کنند. کمک هایی کرده است دولت جمهوری اسلامی، بعضی از مردم کمک هایی کردند، لکن اینها کافی نیست. بیشتر باید کمک کنیم. این وظیفه همه ماست، برادران مؤمن ما، برادران مسلمان ما در اونجا دچار یک چنین مصیبت بزرگی شدند. این خطاب به فقط شما ملت ایران نیست، خطاب به همه دنیای اسلام است، خطاب به همه ملت هاست، خطاب به همه مسلمانهای کشورهای مسلمان است، خطاب به کنفرانس اسلامی است. همه باید همت کنند، باید کمک کنند. جمع شدن گفتن حالا 1 میلیارد 2 میلیارد. کو این نیاز عظیم این
ملت با این چیزها تأمین نمی شود. پاکستان ضربه سختی خورد. هر مقداری که می توانیم باید کمک کنیم، خداوند کمک کند که بتوانیم هر مقداری که می توانیم. این مسئله مهمی است. البته ما نگرانی داریم از بی‌ثباتی سیاسی پاکستان. قدرت‌های متجاوز و سلطه طلب از این وضعیت دارن استفاده میکنن، فرصت طلبها دارن استفاده میکنن، سوء استفاده میکنن. بعضی از دولت‌های متجاوز میخوان پاکستان رو تبدیل کنن به پادگان نظامی خودشون. اینا هم هست. اینا هم نگرانی‌های دیگری است که امیدواریم ملت رشید پاکستان خودشون متوجه باشن. دولت پاکستان وظایفشون رو میدونند و انشاءالله خداوند کمکشون کنه بتوانند به بهترین وجهی خودشون رو از این مصیبت بیرون بکشند. ولایت فقیه کا جزو لازمی ولایت فقیه بحر علم و آگهی ولایت فقیه کا جزو لازمی ولایت فقیه بحر علم و آگهی کا جزو لازمی بحر علم و آگهی ولایت فقیه کا جزو لازمی ولایت فقیه